خاطره ای از مراسم اربعین. سالها پیش که اربعین برای زیارت رفتم عراق، از نجف تا کربلا رو باید پیاده می رفتیم. بین مسیر برخی از عراقی‌ها جلوی ما می اومدن و می‌خواستن شب برای شام و استراحت خونه‌شون مهمون بشیم و اصرار زیادی هم می‌کردن. یک شب رو به اصرار زیادی یکی از عراقی‌ها موکب نرفتیم و رفتیم مهمونشون شدیم. گروه ما 6 نفره بود و چون من عربی بلد بودم مترجم گروه بودم. شب بعد از صرف شام مقداری با صابخونه حرف زدم. از همه جا حرف زدیم تا رسیدیم به جنگ 8 ساله. ازش پرسیدم جنگ رو ما بردیم یا شما؟ یه لبخندی زد و گفت تو چی فکر میکنی؟ گفتم به ما میگن که ما پیروز شدیم. گفت در مورد جنگ نمیخوام صحبت کنم، در مورد الان صحبت کنم بهتر متوجه میشی. و گفت حکام شما کجایی هستن؟ گفتم خب معلومه ایرانی. گفت مگه پیامبر تو ایران بود که الان اولادش بر شما حکم میکنن؟ مگه ایران از اول سید هم داشته؟ کمی به فکر رفتم. گفت خب تا اینجا که حکمرانانتون از ما هستن. بعد گفت چرا حاکمانتون با تمدن ایرانی مخالف هستن؟ گفتم نمیدونم. گفت به خاطر اینکه تمدن اسلامی عربی رو جایگزینش کنن. پس تا اینجا تمدنتون رو هم ما ازتون گرفتیم. درسته؟ از روی استیصال سری به نشونه تایید تکون دادم. گفت چرا سر سفره عید نوروزتون قرآن هست و دعای عربی میخونید؟ بعد بدون اینکه منتظر جواب بمونه گفت پس تا اینجا آداب و رسومتون رو هم گرفتیم ازتون. بعد گفت اسم خودت چیه؟ گفتم محمد. خنده ای کرد و گفت پس اسمتون رو هم ازتون گرفتیم. گفت دین اصیل ایرانی ها چیه؟ گفتم زرتشت. گفت خب پس دینتون رو هم ازتون گرفتیم. گفت پولتون هم که خرج عراق و سوریه و فلسطین و لبنان و یمن میشه. پس پولتون رو هم گرفتیم. درسته؟ با ناراحتی گفتم درسته. بعد گفت جوون ما عرب ها همه چیه شما رو گرفتیم. در آخر مجبورتون کردیم که پای پیاده و بدون کفش بیاید کشور ما و اسطوره ما رو زیارت کنید. بعد گفت راستی اسطوره هاتون هم ازتون گرفتیم. از شدت ناراحتی عرق کرده بودم. دوستام ازم پرسیدن که صابخونه چی داره میگه که یهو صابخونه بهم گفت دوستاتم بگو بیان اینجا بشنون، هر چی باشه نصف زبون شما عربیه. راستی ما زبونتون رو هم ازتون گرفتیم. که شب تا صبح خوابم نبرد و همش به حرفاش فکر میکردم. صبح که شد به دوستام گفتم شما ادامه بدید، من دارم برمیگردم ایران خودم. این ویدئو بر اساس خاطره ارسالی یکی از همراهان صفحه تاریخی